انما الاعمال بالنیات و انما لكل امرئ ما نوى. دار مدار صحت اعمال تعلق میگیرد به نیت، جایگاه عمل و وزن عمل تعلق میگیرد به اخلاص. هر قدر مخلص باشی پاداش بیشتر می‌گیری. همه ما در اینجا نشستیم و در روز قیامت به حسب اخلاصت رب العالمین برات پاداش میده. یک نفر در اینجا میشیند، لحظات را دیر میکند، میرود، فهمید نفهمید. یک نفر دیگری میاد که کوشش میکند بشنود و امید دارد که از کتاب الله چیزی را بگیرد. رب العالمین با او دیگر رقم معامله میکنه، با او نجاتش است، وسیله عزتش است. اگر الله بخشنده